ما اینجا در این استودیو احتیاج داریم به کمک شما. سوپر چت کمک کردنش یک کمی کمیشن یوتیوب زیاد بالا هست، اما اگر طریق پیپل کمک کنید کمیشن اونها کمتره و بیشتر پول به ما میرسه. کسانی که آمریکا کانادا هستن زل از همه بهتره که هیچ گونه کمیشنی زل نداره. شما میتونید به ایمیل info@ebtv.org با زل کمک کنید. عزم البلا بر حل خفا داره میباره بارون بلا و کشف القطاع کی میرسه آقای ما و قطع الرجا دیگه بریدیم ای آقا قطع الرجا دیگه بریدیم ای آقا برسون دوای دردامونو برسون خدایا آقامونو برسون دوای دردامونو